به نام خداوند یک تو و درود بر شما به خبر شش از طلوع و طلوع نیوز خوش آمدید. امروز دوشنبه 23 دلم سال 1402 خورشیدی است. سرخط خبرها: رسیدن دو زندانی آزاد شده گوانتانامو به کابل. امارت اسلامی میگوید همکنون یک زندانی دیگر افغان نیز در این زندان زندانی است. دغه دو تنه بندیان چې نن را خلاص شو د افغانستان د خلکو لپاره د خوشحالۍ خبره ده. او یو تن د لوګر اوسیدونکی ده او بل تن د خوست. تقریبا 14 کاله هلته تیر کړه. بیا په 2016 کې عمان ته نظربند ولیږه. تأکید بر جلوگیری از بدرفتاری با مهاجران افغان. معاون سیاسی ریاست وزرا از کشورهای همسایه خواست تا مهاجران افغان را مجبور به ترک اجباری نکنند. دغه ټول ملکونه زمونږ خواسته دا ده چې دوی مهاجرین مجبور نه کړي چې افغانستان ته په دې یخنۍ موسم کې یا په نورو اضطراري حالاتو کې چې هغوی راتګ ته برابر نه وي، خپل اموال یې راټول کړي نه وي، خپل حسابونه یې تصفیه کړي نه وي، څوک یې مجبور کړي دلته راشي. شکایت جوانان از افزایش میزان بیکاری در کشور. میگویند این معضل سبب بیماری های روانی نزد آنان شده. کسایی که در افغانستان تحصیل یافته هستند او برزا یا کار زمینه مساعد برابر بسازه. د کار و ټولنیز چارو وزارت د 1402 هجری شمسی کال پیل څخه تر اوسه پورې د 1,00,000 څخه زیاتو کسانو ته د کار جوازونه ورکړي دي. دلبستگی هند به سرمایه گذاری در بخش انرژی و آب در افغانستان. و اعتراض ها به نتایج انتخابات سراسری پاکستان. من شمسمانی میزبان شما هستم. وقت شما بخیر. دو زندانی رها شده امارت اسلامی از گوانتانامو امروز به کابل رسیدند. سخنگوی امارت اسلامی میگوید این دو تن که از زندان گوانتانامو آزاد شده بودند در عمان زیر نظارت بودند و امروز وارد افغانستان شدند. ذبیح الله مجاهد میافزاید که همکنون یک زندانی دیگر افغان نیز در گوانتانامو زندانی است. دو عضو امارت اسلامی که از زندان گوانتانامو آزاد شده و در عمان زیر نظارت بودند امروز به میدان هوایی کابل رسیدند. سخنگوی امارت اسلامی میگوید که عبدالظهار صابر و عبدالکریم سالها پیش از سوی نیروهای آمریکایی بازداشت و به زندان گوانتانامو انتقال یافته بود. دغه دو تنه بندیان چې نن را خلاص شو د افغانستان د خلکو لپاره د خوشحالۍ خبره ده. او یو تن د لوګر اوسیدونکی ده او بل تن د خوست. او دواړه په 2002 کال کې د امریکایانو لخوا نیول سوي وو. او لومړی باګرام بیا ګوانتانامو ته انتقال سوي وو. گوانتانامو که تا 2019 کال پر دوی بندیان و ذبیح الله مجاهد می افزاید عبدالظاهر صابر باشنده ولسوالی حصارک ولایت لوگر که در 10 می 2002 و عبدالکریم باشنده خوست در 14 اگست 2002 میلادی از سوی نیروهای آمریکایی بازداشت شدند و به زندان گوانتانامو انتقال یافته بودند. به گفته آقای مجاهد همکنون یک زندانی دیگر نیز در زندان گوانتانامو زندانی است. گوانتانامو که یو تن افغان غالبا لاهم پاته ده چې د هغه د خلاصون دپاره هم هڅې روانې دي. څوارې په دې باندې چې هغه بې ګناه کسان چې دوی بندیان کړي وو نو باید خلاص شي. هغه جمله افغان چې لپه ګوانتانامو کې وي اوسېږي هغه باید زه خلاص شي او خپلې کورنۍ چې ته وسېږي. بستگان این دو عضو امارت اسلامی نیز از بهر رسیدن آنها به کابل شادمانند. تقریبا 14 کاله هلته تیر کړه. بیا په 2016 کې عمان ته نظربند ولیږه او د اوو یا اتو کلو شاوخوا هلته یې هغه نظربندي موده تیره کړه. اوس الحمدلله خپل ملک ته راستون شو. په دوی باندې چې کوم ظلمونه وسول او د ټولو د دنیاوي د اصولو موازینو خلاف چې دوی زندانی سول دا ټوله کورنۍ دا ټول افغانان ورسره مجاهدین سول. این در حالی است که عبدالرحیم زندانی افغان بیش از 17 سال به این سو در گوانتانامو زندانی است و خانواده او در ماه قوس سال روان 1402 خورشیدی از مقامهای امارت اسلامی خواسته بود تا عبدالرحیم را از زندان آزاد سازند.
معاون سیاسی ریاست وزرا از کشورهای همسایه میخواهد که مهاجران افغان را مجبور به ترک اجباری نکنند. مولوی عبدالکبیر هنگام بازدید از اردوگاه موقت مهاجران در شهرک تورخم از مهاجران افغان در ایران و پاکستان به ویژه بازرگانان خواست تا به کشور بازگردند. معاون سیاسی ریاست الوزرا هنگام بازدید از کمپ موقت مهاجران در شهرک تورخم میگوید که همکنون امنیت در سراسر کشور تامین شده است و از مهاجران افغان در کشورهای بیرونی به ویژه بازرگانان خواست تا به کشور بازگشته و سرمایه‌گذاری کنند. مولوی عبدالکبیر از کشورهای همسایه خواست تا مهاجران افغان را مجبور به ترک اجباری نکنند. ټول ملکونه زمونږ خواسته ده چې دوی مهاجرین مجبور نه کړي چې افغانستان ته په دې یخنۍ موسم کې یا په نورو اضطراري حالاتو کې چې هغوی راتګ ته برابر نه وي، خپل اموال یې راټول کړي نه وي، خپل حسابونه یې تصفیه کړي نه وي، څوک یې مجبور کړي دلته راشي. نو اوس پورې خو لږه 50,000 نه زیاتې شوي دي کورنۍ چې راغلي دي، او خو بهیر ولاړ نه دی، روان دی. چې کله ودرېدل بیا به وروسته معلومات شي. دا 10 که 15 کړي دي خواهر کردی دیش پس دور ریستل کردی. از سوی دیگر افغان های تازه برگشته در این کمپ از برخورد نامناسب نیروهای امنیتی پاکستان شکایت کرده و از امارت اسلامی می خواهند که با ساخت سرپناه دائمی از آنان دستگیری کنند. پاکستان نمانگا بدی اگر رو تو چه گو چاپی شروع که بطه و بانی او بطه و گیچوک نپری خود پنده خاطر من ازت گرانو اخپل وطن نره اغلو تو چه از مکه نی بایده چه از مکه و تاور کی کنه از مکه مستای دوی چه زی این وغی سر بایده چه کوتی و چه ورشی ور تسل سرپنا ور تا ورشی و سپر حالو یا خیمه و تاور کی. بر اساس معلومات ریاست مهاجرین و عودت کنندگان ننگرهار، از اول ماه نوامبر سال 2023 میلادی تا کنون بیش از 50,000 خانواده از پاکستان از مسیر گذرگاه تورخم به کشور برگشتند. برخی از شهروندان از آنچه که افزایش میزان بیکاری در کشور میدانند شکایت دارند. آنان میگویند نیافتن کار و بیکاری سبب بیماری های روانی نزد برخی از جوانان در کشور نیز شده. با این همه وزارت کار و امور اجتماعی میگوید پس از آغاز سال جاری خورشیدی برای بیش از 100,000 تن زمینه کار فراهم شده. نوبید صمدی گزارش میدهد. محمد یحیی نام دارد و یک سال می شود از رشته پلانگذاری تعلیم و تربیه کابل سند فراغت به دست آورده و هنوز هم تلاش دارد تا به آموخته های خود بیفزاید. او می گوید در این مدت بارها تلاش کرده تا در نهادهای دولتی شامل کار شود، اما موفق نشده است. به طول یک سال مثلا در برز جای رفتیم به خاطر وظیفه، دیگه امتحان دادیم، مثلا شارلست شدیم، متاسفانه او مثل سابق ولی یا واسطه به کار است یا مثلا کسی را بشناسی که کار است چه. حکومت فعلی همی خواهش از ماست که کسایی که در افغانستان تحصیل یافته هستند او برازا یا کار زمینه مساعد برابر بسازه که کار خدا در افغانستان پیش ببره. در یک جامعه جوانان آینده سازان جامعه می باشند، آینده سازان کشور می باشند که باید از زمینی کار برایشان مساعد شود. بعد از اینکه از پانتون فارغ میشن، از مکتب فارغ میشن، هر جهان یک امید داره که آینده خوب درخشان داشته باشند. همزمان با این وزارت کار و امور اجتماعی میگوید پس از روی کار آمدن دوباره امارت اسلامی در بخش های زیاد برای جوانان زمینه های کاری فراهم شده و در یک سال پسین بیش از 100,000 تن را تازه در بست های دولتی و غیر دولتی نیز جذب کردند. د کار و ټولنیزو چارو وزارت د 1402 هجری شمسی کال له پیل څخه تر اوسه پورې د 1,00,000 څخه زیاتو کسانو ته د کار جوازونه ورکړي دي. دا په دې معنا چې دغه 1,00,000 کسان د دغه کال په جریان کې په رسمي دندو ګمارل شوي دي. البته د اماراتي ادارو تر څنګ په ځینو خصوص سکتور کې هم یادو کسانو ته د کار زمینه مساعده شوې ده. در همین حال معین جوانان وزارت اطلاعات و فرهنگ نیز به تازگی تفاهم‌نامه‌های را با 60 نهاد خصوصی تحصیلی به امضا رسانده تا در بخش‌های گوناگون با تخفیف ویژه برای جوانان بی‌وظاعت زمینه تحصیلات عالی فراهم شود. امارت اسلامی در واکنش به خبرنامه وزارت خارجه آلمان امکان گروگانگیری و بازداشت شهروندان خارجی را در کشور رد میکند. سخنگوی امارت اسلامی میگوید هیچ خطری متوجه شهروندان خارجی در کشور نیست. به تازگی وزارت خارجه آلمان به شهروندان کشورش از بحر تهدیدهای احتمالی به افغانستان هشدار داده.
سخنگوی امارات اسلامی در واکنش به بیانیه وزارت خارجه آلمان میگوید که هزاران شهروند خارجی در ماه‌های اخیر به کشور سفر داشته‌اند و هیچ خطری در کشور متوجه شهروندان خارجی نیست. ذبیح الله مجاهد همچنان می‌افزاید که کشورهای دیگر می‌خواهند با پخش اعلامیه‌ها افغانستان را همچون کشور بی‌ثبات در جهان جلوه دهند. حالی که امنیت اسی گوشدار داده میشه، از این معلوم میشه که هدف سیاسی در عقبی از اوز و همچنان میخواهند که افغانستان را یک نوعه بی‌ثبات، ناامن و غیر عادت نکمل تلقی کن که به نفعشان نیست. ما اطمینان میتیم در هیچ نوع تهدیدی به کسی نیست. این در حالی است که وزارت خارجه آلمان به تازگی شهروندان این کشور خواسته تا به دلیل وجود هشدارهای امنیتی افغانستان را ترک و از سفر به این کشور خودداری کنند. احتمال وقوع رویدادهای امنیتی، امکان گروگانگیری، آدمربایی و بازداشت‌های خودسرانه از موردهای دیگری است که وزارت خارجه آلمان به آن اشاره کرده است. مبنای اصلی صحبت آلمانی‌ها به خاطر از این است که با افغانستان به توافق سیاسی نرسیدند. اگر بر اساس تعریف منافع کشورها تعامل صورت بگیره خوب هست. امروز آلمانی ها هم با چند کشور دیگه هم نوا شدن، به شهروندهایشان میگن به افغانستان دارین، اما با حضور از در افغانستان و 47 کشور تامین امنیتی که فعلا هست در روز زمان نبود. در مورد عدم سفر ادبای خارجی، نخست امریکا اعلان به شهروندهای خود کرد، دوم انگلیسی اعلان کرد، اما دو وقت طالبای را جدی نگرفتن که در این مورد باید صفایی میکردن و اطمینان میدادن. حالا جرمنی اعلان کردن، شاید کشورهای دیگر اعلان کنن که بعد باید خودش دار بده که با افغانستان نرن، که خود اعلان بیامنیتی در افغانستان یا وقوع جنگ در افغانستان هستن. پس از آمریکا و استرالیا، روسیه، بریتانیا و آلمان سه کشور دیگری است که به شهروندانشان درباره سفر به افغانستان به علت تهدیدهای امنیتی هشدار دادند. یونما سفارت امریکا در کابل و اوچا به مناسبت روز جهانی زنان و دختران در علم ساینس بر پشتیبانی از آموزش دختران در افغانستان تاکید ورزیده. یونما در صفحه ایکس نگاشته که این نهاد از زنان و دختران که برای آموزش دختران پیکار میکنند پشتیبانی میکند. همزمان با این امارت اسلامی میافزاید که شرایط کنونی به گونه موقتی است و بانوان میتوانند در بخش بهداشت و آموزش دسترسی داشته باشند. هدیه زیایی. یلدا دانشجویی است که قرار بود یک سال پیش سمستر اول دانشگاه را به پایان برساند، اما از بهره بسته شدن دروازه دانشگاه ها بروی دختران از آموزش به دور مانده است. تا کی باید قسم باشه؟ باید بالاخره یک راه پیدا شود که ما بتانیم ادامه تحصیل بتیم. این قسم یک نسل بی سواد داینده خواد داشتیم اگه قسم پیش برن. همزمان با این دفتر هیئت معاونت سازمان ملل متحد یا یونما به مناسبت روز جهانی زنان و دختران در علم ساینس گفته است که جهان از زنان و دختران در افغانستان پشتیبانی می کند. این نهاد به نقل از روزا اوتونبایوا نماینده ویژه دبیر کل سازمان ملل متحد بر افغانستان گفته است که توانمندسازی زنان و دختران در علم در افغانستان نیمه از ظرفیت کشور برای رسیدگی به چالش های مبرم مانند تلاش های مبارزه با تغییرات اقلیمی و توسعه پایدار را باز می کند. از امارات اسلامی ای است که کوشش بکنند دوباره درس و تحصیل برای دخترها باز بکنند، چون امی دخترها هم هستند که روز آینده سازی افغانستان خواهد بودند. همزمان با این دفتر هماهنگ کننده کمک‌های بشردوستانه سازمان ملل متحد یا اوچا دسترسی کامل و برابر زنان و دختران در علم فناوری را در پیشرفت جامعه سودمند خوانده است و سفارت آمریکا در کابل نیز در صفحه کاربری اکسش نوشته است که توانمندسازی زنان و دختران در علم آینده افغانستان را روشن‌تر می‌سازد. اگر ما می‌خواهیم که پیشرفت داشته باشیم، امارت اسلامی هر چقدر زودتر که می‌شود اینا کوشش بکنن محدودیت ها را که بالای تحصیل خواهرای ما هستن اینا را بردارن. بانک امارت اسلامی دسترسی به علوم را مهم خوانده، اما میگوید که بانوان به علوم دسترسی داشته می توانند که در چهارچوب قوانین اسلامی باشد. اول خوب باید بگویم علوم و دانش در هر عرصه و زمان مهم است و باید دسترسی داشته باشیم، ولی خواهرای ما به او شعبات و به او بخش از علوم دسترسی پیدا می توانند که شریعت اسلامی برشان اجازه می ده. افغانستان اجتماع دینی و مذهبی است. این در حال است که بیش از یک سال می شود که دروازه دانشگاه ها بروی دختران مسدود مانده و تا اکنون روشن نیست که چه زمان دختران می توانند اجازه رفتن به دانشگاه ها و مکتب ها را دریابند. ذبیح الله مجاهد به طلوع نیوز میگوید تمامی قوانین وزارتخانه ها بازنگری و از بحر توشیح به رهبر امارت اسلامی فرستاده شده. به گفته سخنگوی امارت اسلامی، قوانین به هدف مطابقت با احکام اسلامی بازنگری شده و به زودی اجرایی خواهند شد. میترا مجیدی گزارش می‌دهد.
پس از حاکمیت دوباره امارت اسلامی، سرنوشت بسیاری از قوانین کشور به شمول قانون اساسی ناروشن باقی مانده است. اما اکنون امارت اسلامی میگوید که قانون تمامی وزارتخانه ها در کشور بازنگری شده و از بهره توشیح به رهبر امارت اسلامی فرستاده شدند. به گفته ذبیح الله مجاهد، قانون وزارت های عدلیه، امر به معروف و نهی از منکر، وزارت خارجه و برخی دیگر از وزارت ها نهایی شده است. آقای مجاهد همچنان می‌افزاید که بازنگری قوانین به هدف مطابقت قوانین با شریعت اسلامی و منفعت ملی در کشور صورت گرفته است. قوانین اگر خلاف قوانین اسلامی و شرعی ساخته شده باشد، او باید تغییر شود و گونه مثبت که اجازه شرعی پیدا بکنه. یک، قوانینی که خدای نخواسته خلاف منفعت اسلامی مردمی ما، ملی ما ساخته شده باشد، باید تغییر شود و موضوعات منافع ملی مد نظر گرفته در تمام قوانین. و سومی که از لحاظ اجتماعی افغانستان که نیازمند کدام قوانین هست، او باید مد نظر گرفته. با این حال برخی از حقوقدانان با تاکید بر اهمیت قوانین در کشور میگویند که نیاز است تا هر چه زودتر قوانین تمامی ارگان ها در کشور توشیح شود. عالم خوب شد که طالبا قوانین وزارت خانه ها را فکر نمیکنم که دو اوقع شای بوده. خو بازم دو سال تیر شد. مجموع مهم قانون مرکزی است، قانون اساسی که این ادارات با هم تنظیم کنه، این مؤسسات دولت با هم تنظیم کنه و مردم از مشکل برای. این در حال است که امارت اسلامی پس از روی کار آمدن دوباره در کشور، قانون اساسی سال 1382 را اجرایی ندانسته و از کار روی قانون اساسی جدید در کشور خبر داده بود. یک بار دیگر خوش آمدید. وزارت انرژی و آب از علاقمندی سرمایه گذاری سرمایه گذاران هندی در بخش آب و انرژی در کشور خبر می دهد. مسئولان این وزارت می گویند که برخی سرمایه گذاران هندی در دیدار با معین این وزارت اطمینان داده که در بخش آب به ویژه در اجرای پروژه های آبی در افغانستان سرمایه گذاری خواهند کرد. پس از روی کار آمدن دوباره امارت اسلامی در افغانستان، برخی از کشورها از جمله ترکیه، چین، ازبکستان و ترکمنستان علاقه‌مندیشان را به سرمایه گذاری در بخش های انرژی و آب نشان دادند. به تازگی برخی از سرمایه گذاران هندی نیز در دیدار با معین وزارت انرژی و آب از علاقه‌مندیشان به سرمایه گذاری در بخش انرژی و آب خبر داده است. په دغه لیدنه کې د هندي شرکتونو استازو د اوبیزو پروژو په برخه کې پانګونې لپاره خپله لیوالتیا څرګنده کړه او د اوبو انرژي وزارت لخوا یې تود هرکلی وشو. په پای کې په ګډه همکارۍ او همغږۍ باندې هم ټینګار وشو. افغانستان زمینه بسیار خوبې سرمایه‌گذاري ها داره و کشورها هم بدون کدام استثنا میتونن بیاین به افغانستان سرمایه‌گذاری بکنن. قوانینی که در افغانستان بر سرمایه‌گذاری وضع شده شرایط آسان است و امارت اسلامی افغانستان امنیت را تامین کرده که میتونه سرمایه‌گذار بسیار به سهولت و اطمینان سرمایه‌گذاری بکنه. در همین حال برخی از آگاهان امور آب بر این باورند که در راستای تطبیق پروژه ها در بخش های مدیریت آبها و تولید انرژی در کشور نیاز است تا شرکت های خارجی با شرکت های داخلی همکار باشند. قوانین آسان تر بسازیم، قوانین جالب تر بسازیم برای سرمایه‌گذاری خصوصی. و موضوع دوم که در سطح کلان باید مطرح شود ایست که کشور ما باید دارای ثبات سیاسی خوب باشد، چون ثبات سیاسی است که باعث میشه سرمایه‌گذار خصوصی مطمئن باشند بیاید سرمایه‌گذاری کنند. پیش از این نیز وزارت انرژی و آب از ایجاد یک کمیته به هدف جلب و جذب سرمایه در بخش های آب و انرژی خبر داده بود. بر بنیاد اطلاعات این وزارت از دو سال به این سو از طریق این کمیته حدود 100 میلیون دلار سرمایه جذب شده است. اداره ملی احصائیه میگوید در ماه جدی سال روان خورشیدی به ارزش 930 میلیون دلار داد و ستد انجام شده. آمارهای اداره نشان می‌دهد که نزدیک به 150 میلیون دلار را صادرات تشکیل می‌دهد که بیشترین صادرات به کشورهای پاکستان، هند و امارات متحده عربی بوده. به این ترتیب اینجا رسیدیم به پایان خبر شش. از همراهی شما سپاسگزارم. تا لحظات دیگر در فراخبر دوباره برمی‌گردیم.